Hijo más kişide lekin وش الشيء بالدلوري كستنجي جور كده شو خوي ترخب كندش ده قلت والصعف وقت قالين وري كان فوتو فيجر من دوستا با قوما يقول سلام روز افتبت امادم برای وقت ترى في بارك بس گفتم قد شما کسته گریزا بندارم کن دیگه امروز کسته لیکو طرف است تا فیوریت لیک آمادم همیشه که میمایم لیکن ما طرف لیک نمورم کوشش نمو طرف منی درختا برم چرا میخوایم یک دن ریزا واقع کنم تیوای پیشین لیت تایم استم خاطر پارکینگ مین انترنس لیکو طرف است فول دور است لیکن ما اینجا طرف چیزا آمادم پارک کنم این طرف دا طرف آخر شوش نی پارکینگ لات تقریبا ختم میشه دیگه کم برف شما کسته میگردن دبلی زمین کسته لیکن افتاو اون افتاو معلوم شد درخته لیکن آوری است صبح پس کسته در نظر از ما که دارک روز میشه امروز کم افتاوی عادت لیکن مر چانس ملاو نشد روز تیم بایم امروز این حال تیمای پیشین کم لیت دیگه لیکن ما افتم برم یک واک کسته کنم خب بندار کسته ما امروز میخوایم دوباره دو چیز گپ دهیم هم ترکی قدشمو کسته واک زمینم کسته چرکی برف زد بس تازه چیزا کده دیروز بارش کده امروز کسته کم گرم بود تب تک گرم نیه هوا میچله کم یه خسته لیکن بعضم مقزسته که برف راو کنه بس زمین کم انتر نم داره خب ما کسته موری طرفی بندار کسته لیکن پیش از بندار میخوایم یک چیز دیگه هم کسته نشو بدم شاید برایش موقع اینترستینگ نباشه دیگه دو درخت تازه اینا کٹ کرد درخت تازه کٹ کرده معلوم نیست چرا کٹ کرده دیدن درخت دیگه نیچ کٹ کردن چوباش راوند جو اشته راوند کنیم پیکنیک مناون مدنی دیگه راوند کٹ کردن اشته صاف معلوم شد از خود درخت هلدی معلوم میشه لیکن شاید از خاطر چیزا کٹ کرده که برای درد دو چوب کسته خب بریم کسته بندار کسته کنیم برای بندار سلما کسته دو چیز مطلب ذهن از مر مشغول کردت معمور میخواستم قد شما کسته شیر کنم لیکن قد از یک واقعی دیگه شد مطلب سو یک ترکی سوشل میڈیا چک میکردم از کویتا کسته شما در جریان هستین می واقعی که مطلب اینا یک کنسرت بخوال مینا آزرگو میخواست دانه اردو کنه مطلب آزرگو نه یک گروپی آزر کسته بس تسر از مطلب آزرگو منی خو جرو بیس میکرد مطلب یک طرفداری میوزیک یک دنیش نه طرفدارش نه خو نرمال است منی هر معاشره کسته مردم مختلف نظریات داره مختلف اپینین داره خو نرمال منی زوکو کلو گپ نه که مطلب دیسکشن میشه یہ ہم کہتے ایک نارمل گب اور بالکل مثبت گب است کہ نظریات تبادلش نہ مردم تام شی یک نظر خونی است لیکن اینال تیمای پیشین کم پیشتر دیگه مطلب گو دنا بیانیه گو دنا او گو کسته چرکی رازرگو درو کسته منی سوشل میڈیا دیست مکت کی منی زو کسته یا گو کس خدا خو چیز خلجی است مکسته خود خورا سردار بگی یا سربرای گو تایپی گروی اتحادی افغانا کسته نام کداد که مطلب گفت که آزرگو کسته بی‌حیایی پهلاو نه اما ایدین چی سست علاقه آزرگو مرکزی زنا و فحشا و وغیره وغیره شته و مو اسلامی ملک وغیره وغیره شما خبر لیکن اور خو شما مطلب بله سوشل میڈیا میگن ما ڈیٹیلش قد شما چیز بگم وہ چیز که مطلب امپورٹنٹ ہے که باید نوٹ کنی او مطلب در نظر از ما دو چیز است یک یہ است که یالو آدم شاید فول گمنام آدم باشه یعنی آدم که مطلب می بیانیه رکی داده دیگه اینال مطلب زی بیانیه کده پیش یک بیانیه دیگه تبال دبلی زمین برف میخواستم کسته شما شغل چیزه کسته یک بیانیه دیگه کسته یک چند در پیش یک دنه وگوی دیگه هم کسته
ड्राइवर आजरगोर कस्त रोक कदत खातून और मतलब ताकदत मर्दकेशर कस्त बंद कदत की मतलब मो कदा आजरगो लेन देन दरे कदे चनफत आजर मो लेन देन दरे उना पैसे मोर न ददा बस मो कस्त एनी आजरे दिगार कस्त मोंच कस्त बंद मनी मो आजरगोर के जिंज माय मो नार बंद मनी ताकि मतलब पैसे मोर बिकस्त बिदा मतलब एक फर्द नमादे मतलब انتر کار मतलब ما हाईवे बंद هر چقدر آزر است ما تانم ما کسته मतलब ما قد یک دن آزر لین دین دارم یا قد چند دن آزر لین دین دارم لیکن ما پوره آزر یرغمال بنم تاکي मतलब ما پیسه ما کسته ملاو وही واقعا मतलब قد تسلسل میشه این मतलब یک دو دن جدا جدا واقعات نیست هی واقعات قد تسلسل میشه و چرا هی واقعات میشه برو تمامی آزر خبره که چرا میشه چرا موشه ای است که मतलब ایمیج آزر خراب شده ایمیج آزر تر ایمیج جوړ شده که मतलब یک کمزور قوم که تو هر کس کی باشی که هر کار کی کنی کس از تو بس خاص نمونه मतलब آر معلوم داره دیگه मतलब اگر یک پوره قوم باشه یک قوم کټه سرمایه دیگه امز لحاظی افراد امز لحاظی پیسه شکست توق کنی هزار لحاظ मतलब توق کنی ایسیت شی ایسیت داره دیگه دیگه मतलब اگر تو بینگا نی کس باز خاص نی تو قچیر کار کنی کټه سرمایه داره دیگه ایزی وی طرف ریچ شدوه دیگه وزون هر مردار خور دیگه پیدا همشه کوشش نکی मतलब چیز مگه نان خور چرف کنه دازرگی یک مثال کنه دیگه मतलब वो خود تمامی آزره خبر زره دزمانی که मतलब ما کچ مو بگم لیکن یک एक्सपेक्ट دیگه داره که वो इम्पोर्टेंट है वो است که دشمن خاص طور پر کسته افغان کسته मतलब ما باید کسته ایتر نگم که मतलब کسته دشمنی های قومی والا کسته मतलब بگم اوغو آزره کسته دشمنی ازلی ابدی است چرا که मतलब این چیز کسته نمیتونه شونه मतलब حقیقت نمیتونه شونه منی اقوام همیشه کسته وقتی که تو گوی قوم رو کسته میزنی دیپند دبله تایم کسته تو اقوام که یک زمان منیخ دشمن بوده یک تیم منیخ همکار میشه یک تیم که मतलब گردو یک دیخ من تیم کرده دیگه تیم یک جایکی میشه خلاف یک تنه سیمنه گروه کسته جنگ دن بعض اوقات یک تیم منیخ دشمن بوده منیخ کسته تجارت نن دوستی نن وی شماره ده گلوبال لیول کم کسته مو میگنی د لیول حاضرم میگنی بسیار جای است که آزر و یک جای کشته خلاف سیمنه جای جنگ کرده بس بسیار جای کسته آزر و دیخ گردو دیخ زیادتر تیم منتی کرده دیگه لیکن حقیقتی است که فی الحال मतलब از یکو شاید یکونیم صد دو صد شاید دو زیادتر تعلقات آزر و بسیار خرابه و ده حدی دشمنی است و ایره اثر آزر کده اوغو زیاد سیریس میگیره مقصد گاوت ما نیست که آزر زیاد شموره کم که मतलब نفس شراحت شد زیاد شموره لیکن اوغو زیاد شموره و اوغو ایر کدره मतलब از طرف آزر نیه ای اگریشن از طرف افغان و ای چلیده مادریه و چرا که آزر ده مقابل چی از شروع که یک چند دفعه مزاحمت کرده مزاحمتاشی ناکام بوده دو کٹا مزاحمت چی تمام خبره دور عبدالرحمن مو خبره دور بابا مزاریر خبره واپس پیشی زی فیوریت چیزی خمادم زمین گرچیه خسته ما هم یک لحظه استادم شم چرا که ما آوی روان رکسته کلو خوش دارم دیگه من چی کسته واقع شما یک لحظه بندارم دیگه او خو मतलब چرا که मतलब لیکن قوت مزاحمت آزر بالکل اوور تایم ختم شده मतलब یه گواه است که شما تمام شم کسته خبره لیکن اوغو یک خاص خوی داره منیز کسته نشان داده که मतलब بار بار ریپیټیشن او است که मतलब کوشش نه دشمن خور کسته تحقیر کنه मतलब چرا که آزر رو مو بخای نه خای افغان آزر رو دشمن خود سوچونه اگر چی بعض اوقات میگم मतलब مو افغان است یا मतलब قوم افغان است که حقیقت است که امو آدمی که نارم است که مو افغانی و مو آدم هم کسته آزر دنوان دشمن سوچونه دنوانی سوچونه که آزر بریزو خطره دنوان خطره و او سوچ از نایی است که آزر را هضم کنه یا ای حقیقت است ما मतलब دمزی نتیجه رسیدم و افغانم تر که ما گفتم پوینت ازی گپ که मतलब ما خط شما میخوایم دیم است که دشمن خیال نبازو کشن دشمن خور کسته تحقیر کنه و ایمپورتنت
گبه که مطلب ما ریالایز کنی وارد کس در زین خب بیلی شما وش کردن که وقتی نه با مزارید گرفت ما خبر نیم سرکمستانسیز شیر مطلب و حالات شیر کی چطور با مزارید گیر از ناماز وقتی که ما وش کردن فوتوهای شرکت در سرش توپی دادد روی موشیر زدد روی موش چیزا کدد دستای شرکت رسی بسته کدد از وقت قچ فوتوش گرفته از گوشهش گودن و گو کست دودن پس پشت از گوشهش گرفته قچ فوتوش گرفته مطلب کشتور تو کشت مطلب تحقیر کرده کشت مطلب این حالی او فوتو کست بالکل یک داغی تاریخی جور شده او ما مطلب اینی قصد گفته میتونم خچمو که مطلب بنیادی دشمنی همیشه گیر کست او اشته چرا که برای حاضره کست مزاری بسیار امپورتنت شخصیت بود و این تحقیر کدو شاید افغانها در تیم مطلب تسلی دیلشون شدن مطلب حاضره تحقیر کن رفت لیکن او فوتو را او خمانه ذهنی حاضره خماند او مطلب اسی تعلیق حاضره جور شد فوتو پایدار ماندگار جور شد همه که مطلب اینا بودای بامیان چیزا کردن مطلب تو مطلب اینی چیزا کستم ماندگار میشه این مخ یک فرد حاضره مو هر چی گپ بگی و امپورتنت نیه منی حاضره یک بلوگ آدم است شاید او گبار کسته بسیار سیریس بگیره و حالات چینج اگر شونه بیتنه برای او بسیار گران تمام شونه معنی خاص خالی پوینت گب از ما اینی هست خب دیگه ما مقصد از من نیه که مطلب ما اینجی یک گپ دیم که مطلب بود فرا نتنم خالی مطلب اینی قض میخوایم بگم که اوقو عادت چست تغییر نه این دو واقعات که شما میگرن که هر اوقو در هر لیول کست هر تایم که شیر چانس ملاوش نه او تغییر نه مثلا اگر او قد یک دودن آزره شخصی لین دین در اورم کست بله پوره آزره کست قد از او کوشش نه تغییر کنه گپ شیر او تر گپ میزنه که او پوره آزره چیزن هم تا که مطلب ما دیاد من دو پارتی بی ان پی والا واقع چیزا کسته درستی مو زراتان که مطلب یک دو دانه بچه غور که مطلب یک دانه بچه غور که ناکی بچه از زدت کشتد که اونا بسن که دخترو مووی جور کرده دیگه منی انزو کسته از بی ان پی کسته نام از مرتکه ولیش چیز بلای ولی کاکار چیز بلای که عادت نکن ما از رو حکم میدم یعنی تو یک شخص خود یک آدمی پارتی کست و پارتی او قوم است پارتی بلوچای آدم نیست کست یک شخص یک عام آدم شست و ما پرس کانفرنس نه پوری حاضر کست دم کی میده همو تر کست معلوم نیگو کس کی کاروباری زمین و گاڑی رو منه و ما پوری حاضر کستم ما پوری شموری ارغمال نم که برز ما چیزا کنین یا حال مثلا کست یک گروه حاضر مثلا یک گروه موسیقی می خواسته گو موسیقی جور کنم ما دزی کار ندارم کارش صحیح یا غلط و ولی در دیسکشن مردم مختلف اپینین داره مقصد که بزم است که یک دنه اوقو شاید منی افغانام شد زیاد مردم نشناسه منی از رخ شاید هیچ کس شیر نام شد نشنده ما نام شد پیش نشنده او ما کست یک دنه ساده دیگه پامفلت جور کرده چیز است دامنیت کار است بیش تایپ کرده اردو دیگه تایش نام خوب در قد نام خور تایتل میست دامنی کویتا خود تایتل زدو آسان هر کس گفتیم و جیولوژی دیپارتمنت خانده یک دانه پروفیسر ما اوقو بود از شعور کسته گفت ار دو بلوچ که مطلب او گاب زوی دیگم گفت ما قدر دو بلوچ که تیر میشم از منی هر دو بلوچ یک دنیش میره آده او گاب شم زن گفت هر کس که چیزا میشه دیگه او چای که منی شر مردم بیش نشناسه شاید از روخ شگو کاربای نه پس پشت نام خو یک دنه میر میزنه دیگه گفت ما میر پس دمو تر منی کویتم کسته دیگه سردار و میر و زی چیزا کست بسیار زیاد پیدا میشه دیگه هم خاطر پس پشت نام خوی گفتن تایتل میزنم ما فلانیم صدر فلانی ارگانایزیشن آلمانی ارگانایزیشن از دو نفر باشه نباشه کس بیش نشناسه و پوره حاضر کسته چیزا نه امایدینی حاضر کلانای حاضر گور موموگی موینتر مونی موتر مطلب پوره حاضر کسته کوشش تحقیر کنه چیزا کسته خب ما اصل گپ میخواستم دیگه چیز بگم لیکن این واقعا پیش چیم آمد ما قدر شما گفتم شیر کنم و از این ما چیز نتیجه میگرم مقصد ازی که مطلب ما بگم که وقتی که یگو کس ما شما میگن که ما گوش کشم دشمنی داره و او کوشش نه شما تحقیر کنه شما باید کسته
معتقد که یک آدمی که دشمن است قد دشمنی او باید منی ذهن شما کسته اسپیس بگیره، منی ذهن شما کسته بیشتر خانه کنه، منی ذهن شما کسته بیشتر جای کنه دیگه. اینی اصل پیغام از ما اینی بود که چرا ما مطابق پیغام را میخوایم بگم، چرا امی واقعا که مطابق اینجا ادرگو درو منی فول گرم بحث که درو منی میچله این طرف که یار وش کردن افغانا مورا مادین تر تحقیر کردی تر کدو تر کد مطابق دیسکشنی ادرگو منی تانشی جوش خورده این در خورده این منی چیزا کسته انرژی خورده که در این بله ذهن خود کسته دباو که در این ذهن خود طرفی یک ایشو کسته کشف و مقصد دشمن خود کسته پران دمزو دوران ما که مطلب میخواستم دوباره چرکی ذهن از مرا دوباره یک دنه پروفسور سایکولوژی است در نام لیسا فیلدمن برت کسته یک دنه آفتن کتاب لیکه که دنه زن است که در نورت وسترن یونیورسیتی کسته و پروفسور علاجی شده دیگه. لیکن مطلب ما اصل کسته دوباره چیزی زو از خاطر کار خود کسته ذهن از مقدم زو مشغول بود دوباره انسو کسته دوباره کار زو کسته دوباره سوچ میکردم میخواستم مثلا کار کسته قدش میکنم شیر کن دیگه همون تر مطلب بله یوتیوب توم کن هیچی مطلب کتابایش سی آرتیکل سی مطلب گو پادکاست که مگه یا مطلب بله یوتیوب که گو تقریر کن اونار کسته چیز مگه دمزو دوران یک دانه دیسکشنی از روگور چیزی پنجابیار کسته نوجوان بچای پنجابی یوتیوب کسته ریکامند کرد برای من اینترستینگ لگه چرا که مطلب تایتل شده داد که آیا مو از پاکستان برو بدرشنی تایم است که مطلب پاکستان هم یه لکنی بوری ما تو میگم خود چی تو کنی اینا کسته مطلب چیز دلیل میخوایم نیست کسته پیش کنه قبل زور کسته ما اصل میخواستم گوش کنم یار ما گوش هم دو نوجوان بچه بسیار زبردست دیسکشن کسته دوباره چیزا کسته مطلب هوست چی کسته وی که میزبان شد وم یک یوتیوبر چرا که ما از خاطر زو میگم چرا که از رگو این چیز رو کسته کلو نگاتیو میگرم نیزمو کسته دیگه وی که ششتت چیزا مهمان چی بود وام کسته یوتیوبر و مهمان از یک خوب گفت زد ما کلو خوش اومد آدم گفت ما این قضیه متو ما شتم از درون پاکستان متو کوشش نم حالات رو کس بودیم لیکن تو ریجن از مود حال یک کلان ترانسفورمیشن درو کس تیر میشه و تو عربی ملک واقعی اگر شما وشم طرف باشه سعودی عرب از بسیار کلان ترانسفورمیشن کس درو تیر میشه و گلف کنتریز کس دیگه اونا کس درو چرخش از نا کس طرف چاینا میشه و چاینا کس درو این طرف ما اکتیو رول درو ادانه ایران وش کدی قچین کسته درو قدزی سعودی عرب درو دوستی کسته درو طرف میخوای کنن بای طرف کسته و دیگه این کسته تقریبا چانسی یک ریجنال کوآپریشن کسته درو کسته میخوای جور و اگر جور نه و این همیشه مرکزی طاقت بوده مثلا کسته ایشیا کسته همیشه پور تاریخ انسانی کسته مرکزی طاقتی چیزا کسته بوده و یہ اگر مثلا چاینا کامیاب میشه که مطلب این اینا منی خو رایولری اعلان اینار کسته طرفی کوآپریشن کسته بسیار کلان مارکت انڈیا پاکستان سریلانکا آبادی لحاظ بسیار کلان ملک ہے چاینا و ایست ایشین والا کسته ملک از لحاظ آبادی هم بسیار کلان از لحاظ ریسورسیز هم کسته بسیار چیزا و جنوین مطلب از لحاظ تعلیم و از لحاظ تکنولوژی مثلا چاینا نمیشه اگر واقعی نه بهتر نمونه کوآپریشن کنه زینچ کس لیک کم معلوم میشه ما کس میخوایم شمار کسته نشو بدم لیک ویو لیک توال لیک فریز کردم چند شاو کیه خشت لیک فریز کرده دوباره کسته این طرف شما میگن قوندی ما طرف ما آدم زینچ ما اینجا خاطر درختاش پختن و درختای کاج کسته و زمین توال برف کردم تر که مطلب شما میگن خب دیگه مطلب این قبل زیدودن بچر میزدم دیگه بیکگراندش مطلب خالیش مورد دادم شما خبرن دیگه نیوز فالون پس خبرن که درو بسیار کلان ترانسفورمیشن این ایریا که درو تیر میشه مطلب کم تایم میگیره که اثرات خود نشان بده لیکن اگر واقعی تر پیش بره
بسیار کلان ترانسفورمیشن بزوم که ما یار دمزی که درو چینج شما میخوایم توق کنم که مطلب فیوچر اکانومی از درو کدام طرف مور تا که مطلب ما ترانسفورمیشن میشه او نیست تو چه قص خوش ماه مطلب هم چیزی که کدر رنگی دل وری جور کده شده مطلب ای خو ماس کیش چیده لیکن روش نشی بی دل وری کسی اینجا جور کده چه خوبه تر خوب کندش ده گرچه بول صاف وقت قالین وری بگن فوتو بگیرم اینجا خواب وری واپس طرف بندار کسته بازو بچه کسته من گفتو مطلب ینگ بچه ما از خاطر دو کلو چیز خوش ما چر که ینگ بچه نوجوان بسیار نوجوان بچه ما شاید من گفت mid 20s late 20s این طرح شاید ما اندازه ما مطلب از ما از فوتوش اندازه چر که ما اونها نمیشناسم واقعی نه نامش خبرم چیزش خبرم و اول نگفته گوز نرمشندم مطلب بچم گفت من میخوام سامانه پیک کنم برم دبی برم از دبی بعد ما سعودی عرب برم که است از بعد برم ایران برم مطلب می گلف کنتریز را که است ما که است اونجا برم از پاکستانی دیاسپورا که است گپ دیم تو کنم که درو ای ملکا که است چر که درو چیم شست نه که مطلب درو خوی ریجنال چینج که میشه ترانسفورمیشن که میشه کلان تبدیلی که درو ما ای چرنگ اقتصاد از نار که است چینج نه و ای منی گلوبال اکانومی چطور که است فیت ما و دزی دوران کدام اندستریا که است چانس شست کدام جاباد فیوچر بدم شو کدام اندستریا کدام بزنس اپورتونیتی جوړم شو و کدام ملکا چیکار میتنه اوس خاطر زوم گفت ما مورم قد پاکستانی دیاسپورا گم چر که اونا بنیزی پروسس است چر که پاکستان خود خبری مردم که پاکستان است اون اختار روز عمران خان نواز شریف و زرداری پساو من دزی اونا برو بدرشتید نمیتن دیگه نوجوانارم زین چرتا روز قدمزی که در تی وی تایم تمام این چیزا میگره یوتیوبرام که تمام کس دوباره زینا کس گب شو روز کس زین مردمار کس دیگه زی سه نفر کس چکر مخوره که اینا پاکستان تباه کرده پاکستان کی نجات داده میتونه حقیقتی است که اکانومی یک قوم کس چند فرد نمیتونه اکانومی قوم هر اکانومی که میشن جی دی پی که تو میگیری هیو کس چیزا کس گروت پر چیز است کپیتال مطلب مقصد که بس که گروت هر فرد منی زوی حساب میشه خب مطلب که هر فرد رکسته منی حساب نه کنتریبیوشن اقتصادی کنتریبیوشن اقتصادی هر کس رکسته منی هر فرد در منی کسته چیز میشه مطلب اگر افرادی یک قوم اقتصاد چی بال بره پیش بره اونا خود به خود کسته جی دی پی کسته پیش بره خود به خود کسته برای تو چیزام این مقصد خالی در لیول ملک نیست در ولی یک محله است نه مثلا منی امریکا و یک ملک خو مطلب پیشرفت است ما خالی میخوایم ایمپورتنسی گپ از نارکس اینجا بگم خبرم کم از گپ سایت ترک مورم لیکن ایمپورتنت گپ کنال مثلا منی امریکا کسته مگه یک مطلب لیولی اقتصاد تو چقدر پیش موره خب مطلب اولادای تو چطور تربیت میشه لیول اقتصاد تو چقدر پیش موره تو چقدر لانگ زندگی نی هلت تو چطور است چقدر عمر تو دراز است چقدر تو خوش بومی کوالیتی ریلیشنشیپ تمام از نه بلیزی دیپند یک کلانی سیش که تو در کجا زندگی نی مطلب منی یک شهر در کدام زیپ کورد کست تو زندگی نی او علاقه که اکثر مردم سیت است اگر تو اونجا موری خالی تو زیپ کورد خود چنج نی چرا که اسکول چنج میشه چرا که اونجی اون سیتا کسته تزوی ریکنا که سیتا میشه روڈایش خوبه دکانایش خوبه اسکولایش خوبه جابش خوبه پی تو خوب میشه کنکشن تو خود مردان شناخته میشه برای تو اپورتونیتی آواز میشه اونا کسته خوبه انفورمیشن که چیزا میشه دیسکشن که اونجی میشه لیول دیسکشن لیول انفورمیشن کوالیتی انفورمیشن خلاصه کوالیتی هر چیز کسته که مطلب زندگی صورت سرندار که اونا کسته تمام بالمور پارک تو خوب اسکول تو خوب انفورمیشن کوالیتی شی مردمایی که تو قد شناخته میشی تابال میشی ماحول چی خوراک تو هر چیز تو کسته تبدیل میشه امز خاطر کسته نشه زندگی هست تو دپند منه بلیزی که کدام علاقه کسته تو زندگی خب ما چری قبر کسته موگم از خاطر دی که اگر زین هستو مطلبی طرف بود که فلانی خلجی چیز مگه یا فلانی کاکڑ چیز مگه یا فلانی معلوم نیه چیز بگه غلزه کسته چیز مگه مطلب به هر حال مطلب یک آدمی که
قد است تو دشمن خیال نه، مطلب تو دشمن خیال کنه کنه او تو دشمن خیال نه و او کوشش نه تو هر موقع رو بگیره تو تحقیر کنه و ذهنی طور پر تو کس تا نگاه کنه تا که تو بال نی مقابل شی استعده نشنی و تو خطره حساب نه برس خود ترت حساب نه او کوشش نه قد است تو اگر دشمنی فیزیکالی اگر اختیار چه باید تو فیزیکالی از بینوره اگر دید نمیتونه کوشش نه قد است تو سایکولوژیکال گیم کنه کوشش نه ذهن است تو تباه کنه کوشش نه تو ذهنی طور پر دبل زمین که است ده دیگه تو چانس ندی که قد است تو مایند گیم کنه چانس ندی که تو تحقیر کنه چانس ندی که او شخصیت تو از بین برد مطلب چانس ندی دشمن خور کی منی ذهن است تو خانه کنه و منی ذهن است تو کس زندگی کنه دیگه یه خیلی امپورتنت ہے این چیز است که د اختیار خود از ماست دیگه همزو خاطر میگم امپورتنت که از این دیسکشنی عمران خان و نواز شریف و خلجی از ناکت برو بدرشن کوشش کنید که مطلب ذهن خوره طرف کلان چیزا بینید چرا که فیوچر از خودان شما است فیوچر ولایت شما است فیوچر قوم شما که است منی امزی است که شما بینگرن بفهمن که دنیا درو طرف کدام طرف موره تعلیم طرف کدام طرف موره ایژوکیشن طرف کدام اندستری کدام طرف موره تا که شما مطابق همزو زندگی خود کست پیش ببرن دیگه همزو خاطر ما چرا یک بار که است برای شما بگم چرا او چیزایی که امپورتنت او چیزا رو مو نگاتیو جور منی خو دیگه همزو خاطر که است ور منی تمام روز خود دوباره همزو گپ میزنی ذهنای اولادار خراب من ذهنای یانگسترز خراب من ذهنای بچار که است خراب منی ذهنای چیزار که است خراب منی بعد از بعد که است میشنی گریانی دوباره وقتی که آوتکام شي نگاتیو میشه وقتی که آوتکام شي تر میشه شما نمیتونین چیزا کن چرا که نتیجه زو خو آوتکام شي در صورت تحقیر قومی وای دیگه در صورت چیزا ما شخصی طور پر تو شخص کامیاب شد قوم تو تحقیر شد تو فیلمونه و تحقیر دست آخر دستم کسته مرسه قوم تو پیش تو اگر غریبم بودی کن که تو رو بال مبره پیش مبره ما میالم شما رو مثال دادم که منی امریکا منی یک شهر شي دیپند تو زیپ کوড خود چینج منی تعلیم تو بدلی میشه اینکم تو بدلی میشه صحت تو بدلی میشه منی غریب و کم اینکم والا ایریا ششتی هم تر مومنه دیگه تو کو یعنی چیز که است اگر تو امیر بگر تو اپلیکیبل کو بله لیولی ازره که است مو که اینج میشنی تبلیغ نه یار فلانی از اینج پیسه کماینه فلانی از مطلب پیسه کمائی کو دور مو بسیار نگاتیو گرفته وایره باز آدم خیال نه که مو انقلابی کارانه اگر مو تر گب میزنی که مو گب سوشالیزم رو میزنی گب یک چندان انتلکچوال او بیران تیم که ملک داشته باشی قرار میتونه تیم که تو قوم باشی قرار میتونه تیم که تو من یک محله زندگی نه تیم که تو یک لیمیتد ایریا که است زندگی نه چیزا پرکتیکل نیه او چیز که پرکتیکلی است که اگر انکریج کردی که مثلا که است یک مردم که است چیزا که است مثلا پیسه کمایی کدو امیر شدو بسیار خوبه چرا نه مثلا اگر منی علاقه زره اکثر مردم ها پیسه دار باشه سیٹ باشه یقین کن لیول سکولینگ شم بالا مورا چرا خوب فیس افورد میتونن که گلیای چینج کنه میتونه خوب فیس پیتن است خوب بهترین دکتر مای علاقه شم کست بهترین اسپتال مای بهترین اسکول مای ټیچرایشم های پیشت خوب ټیچرز کست دمنشم مای خوب تعلیم مولاتخ داده تنستون مولاتا سبا مای ټیچر جون شون مو سبا دکتری جون شمور کست برشم کست صرف میتنه اونم نه کست برشم بهترین کست سولوشن کست مایره منی علاقه شم که میتر ما گفتم که یک علاقه که سیتا زندگی روډایش خوبه پارکایش خوبه اسپتالایش خوبه اسکولایش خوبه کوالیتی انفارمیشن از ناکسته خوب میشه دیسکشن از ناکسته او چیزایی که اونا مایره هر چیز شی مطلب کست بهترم بله افوردبیلیتی دیگه ساده که بس وای کست منیش میخوایم خاطر یکی مطلب مو منی از مو که نگاتیو چیزا کست جور کده این کست بسیار مطلب یعنی پیسه کمائی کدو چیزا کمائی کدو که مطلب نگاتیو کست جور کنه یار این سورس انکم شسته این سورس آمدنیش این کاروبار این پیداگیریه تو مطلب یک نگاتیو تون تو برایش کست میزنه لازمیه تو بغیر کاروبار بغیر سورس انکم بغیر جاب تو سروایو خو نمیتونی هر کس کار داره هر کس چیز ضرورت داره پس امور چرا
دیسکشن باید طرف از او چر نره که یار بهتر چرا که منی امریکا چرا که کپیتالیست ملک است ما مردم اوپنلی برایش دیسکس نم تای اینج ما چند نفر روی درشتم اوپنلی مگه وی امریکن لفظ منی ما کسی کپیتالیست ما پیسر خوش داریم ما اوپنلی کس داریم با اینجا خاطر حکومت چیم مردماشم جنرال دیسکشن میشه که یار تو good paying job کسته benefits باشه پیش مردم تو مطلب فوکس برای او چیزا میشه که لیول زندگی پر بالا ببره لیول اینکم پر بالا ببره کوالیتی لایف تو کوالیتی تعلیم تو کوالیتی چیزی تو چرا مطلب پورا نگاتیو تون نمیده نه منش کسته بازم تو خاطر چیزایشم کسته برای کسته بدلی میشه من یعنی چه کریزه آو مرما میشه آو کی ماه ساده آور کسی بسیار زیاد خوش دارم تو خیلی من آوی روان اینچ کریه کسته خوش مایم اما آواز شد مایم چی بشنش مو گوش کنیم خب آوازی چیزه کسته دیگه اینی جای پای آو اگر وش کن معلوم نیمانی شده میتونن دو دنه آو بوده یک دنه ای طرف یک دنه طرف منی درخته از این رفته خب از این بعد کسی زمین آوار میشه چرا که وزوات اینا اینجی بند که جور کرده برای لیک و اینجی یک نشانه که مگه سخر بله لیش بیوه سخر مطب همو رسی شرکسته داشتی بده رسی بسته بگرده و اینجی کسته میلگی های سگر منیزی کسته بندخ خوش کچر برای کچری آدم خب واپس کسته طرف بنارس ما ترافیک که میخواست میگم تو این موضوع ما کلو پس رفتم کسته بله دیگه ترافیک کسته رفتم خب به هر حال ما کسته ویدیو کلو دوردارم شمور کسته ما بندم ور کسته ما خیر برای علیده ویدیو کسته وقت گپ میزنم بارش بندارم دیگه تو خود چیز که امپورتنت این است که نیلین که مطلب اونایی که قدشم دشمن است دشمن ونی خانه شم منی دماغ شم کسی بشنه خانه کنم دماغای شما کسی اقوا کنم و امور کسی شما بگیرن امور کسی پهلاو کنم شما میگن یکودن اوقای گمنام رکست شما اور میگن بله سوشال میدیا پهلاونین و دجایزی که مطلب شما بله اصل تاپیگایی که یانگسترز شم باید منی زو انگیج باشه که فیوچرز نکسته دزو وابسته است و فیوچر قوم شو کسته زو وابسته است شما کسته اونا رو ببرین فلانی انترگفت فلانی خدا خور کس میشناسه من نمیشناسه اور کسته امپورتنس میدن اور کسته کټنن اور کسته دمونه دماغای یانگسترز خو میندختن ترس خوف را کسته ورز نکسته همیشه گینن دجای زیرا که مطلب ورا یک سکیلز بدن یک گرانش بدن یک گایدنس کن که مطلب اونا واقعی بیتنه هم کانفیدنس شی بیلد شونه که د بنیاد از کسته او بیتنه مطلب زندگی خود ترانسفر کن هر شخص که بدیم شما ما گفتم که جی دی پی مطلب یا اقتصاد یا قوم دبلی افراد شسته افرادی یک قوم که کامیاب میشن پال مورن اکانومی یک ملک خود بچاو شه و اینمی د معابره پاکستان هم کسته صدق مون اینا مردم گیان چې کرپشن است یا ایر نواز شریف خراب کده یا ایر عمران خان خراب کده ای گبا خوش تو شاید باید گپ تو شاید چیزا باید شاید تو سنس بیده پالیسی های ملک بسیار امپورتنت است که نزدیک آدم امپورتنت است که افراد از قوم کلچر از قوم پاکستان که او چیز که تباه کرده او کلچر است ذهنی مردم است بسیار زیاد مذهب زده است بسیار زیاد مذهبی مردم امتر که دیگه هم مگوتب اتیکس اخلاقیاتی مذهبی رو فالو نمونه مردم است صرف امو مذهبی شناخت در کسته فالو نزین چی کسته شما لیک در کسته بهتر کسته منگرن ویوشر کسته معلوم لیک کسته فل شویز کسته بله هونده دیگه ما کسته نیزی لیک مورم کسته کم نشو بیدن از بله کسته تاموشم لیکن کسته دیگه ما واپس کی طرف گپ خمورم و او گپ از مایی است که آخری پیغام مطلب اگر امیر ما رسنده تنیسته باشم یعنی کسته بسیار امپورتنت پیغام است او است که دیگه ذهن خور مطلب طرف
بینگن که مطلب دنیا در کدام طرف موره، ترانسفورمیشن کدام طرف موره و امور که است هر چقدر شاید از ما که شما بهتر مفهمن، شاید از که اونایی که ذهنش طرف کار نکوش کنن دیسکشن ها رو طرف ببرن، و چیزایی که امپورتنت و چیزایی که واقعی برای فیوچر یازره، برای فیوچر جواناشون قد شما است او چیزا که است امپورتنس بدن. ما پس که است طرف چیزی که مونم چرا طرف که است ما این طرف پارک کردم یالگه ما از گیرچی برو باید all the way دزو پارکینگ لات چک ما آخری پارک کردم ما باید اونجا برم و افتاد درام میخوای تاو را بس کلو چیزام ش کلو دورم شه برای ما که است ما واپس کردم زیرا واپس برم طرف چیزی که است اوا میچله دوباره که است کم یه خم شده. خب دیگه ما ویدیو که است همینجی بندم. امید دارم که او چیز گفت که ما خواستم بگم اونش تاپیک از موتر طرف چیزا شد، لیکن بعضم که است گرمی پیغام را ما رسانده تانسته باشم که او چیزایی که واقعی تعلق شی قد علم است، تعلق شی قد شناختی بچه قد تربیت چه قد دیولپمنت است و اونو چیزا نه دیسکشنات کوشش کن که عام کن و سوشل میڈیاشون که است چیزا باشه. مثلا مقصدی که اگر ما تمامی از ویدیو رو دمون یک پرتاو کنم خلاصه سامرایز کنم وی است که کوالیتی گفتگویشم، کوالیتی موضوعاتشم دیترمین منه مطلب که مطلب شما که است در آینده کوالیتی نسل نو جنریشن از را چطور باشه. فیلال جنریشن پیشنه که مثلا او جنریشن سخته از را رفته، جنریشن از مو مطلب ریالایز مونه کوشش مونه تبدیل کنه لیکن کم لیت هسته. اگر چیم خورمو مطلب میتونه بیلی او کس که مطلب میتونه واقعی از را تبدیل کنه، زندگی مستقبل از را بدر کنه، از من تحقیر شر برو بدر کنه او کستن نو نسل نفس مسته ینگ جنریشن چرا نه جنریشن تکنولوژی، جنریشن انفارمیشن تکنولوژی و این نالج اکانومیه. ما من نالج اکانومی کست زندگی نه گلوبال اکانومی د بنیاد نالج اکانومی هر اقوامی که دمنه تکنولوژی دمنه نالج واقعی پیش است و اکانومی خور نالج اکانومی جور میتونه ترانسفورم جور میتونه یقین کن مستقبل کست اونم زنا است و شما اگر بهترین نالج اکانومی اگر ازش کامیاب شنه ترانسفورم کنه که چرکی اکانومی باید مو کست اکانومی موچی، اکانومی ड्राइवर، اکانومی کانیکولا، اکانومی سرکاری ملازم، اکانومی اون تر مطلب ریزر ریڈی والا اکانومی دیگه شمار چیز بگم تایر والا توب والا کست اکانومی ریزر کاروبارا کست اکانومی شو اگر اکانومی مو مطلب جنریشن از مو نه تنیسته اکانومی ترانسفورم کنه زیاد مطلب مو زیاد کامیاب نبوده لیکن نو جنریشن اگر کامیاب شدم اونار هلپ کنه چرا که دست از مو هلپ کنه که اونا بهتره ترانسفورم کنه من نالج اکانومی کنه یقین کن اونا کست اکانومی از را اقتصاد از را من نالج اکانومی ترانسفورم کنه یقین کن جنریشن فیوچر جنریشن نیکست جنریشن از را اگر بهتره میتونه خود خور از این تاریخی تحقیری که مطلب 200 ساله تحقیر شدن از این خود خور برو بدر کنه زندگی خور کس بدلی کنه چرا که اقتصادی از را از اقتصادی اوغو دی کپل میشه چرا که تبالی بله اقتصاد از را اوغو ایرانی مطلب نیبرسی از را بسیار دامینیت هسته و هر رنگه که اونا دلش میخواه اقتصاد از را اونمو میشه. اگر نالج اکانومی کدی اکانومی از را قد گلوب تعلق شمشه وای کست دیکاپل نه وای کست چیزان از رزی کست نجات دادم شد در مطابق دماغ از مخ اینمی و اینجا خاطر کست ماش مور انکاریج منم که تاپیک خوره بسیار امپورتنت ہے که مطلب شما چیزان کدام تاپیک شما دیسکس نین کدام تاپیک شما پروموت نین کدام تاپیک را کست شما دوبارهش گپ میزنین اونمو کانتریبیوشن شما برای قوم شما کسته چرا که افراد هی مطلب کلچر یا قوم رو جور نه گفتگوهایی که مونی کارهایی که مونی اینا کس کام شی بله چیزی از را کس سرندان شد اگر مطلب قوم خوش ترین نه کرد واقعی مطلب صرف نعره ده حد نعره صرف ده حد اظهار جذبه خواهی کارار که این قصد دیر مکدن ازباتم کن
و ریزلت شی همو ترموم نمیتر که مطلب 200 سال که موتر کده ریزلت که داده سیم ریزلت امی ریزلت کی آخرش نتیجه شی تشکر دوستا.